در این آموزش با همدیگه یاد میگیریم چطور چارت رو تشخیص بدیم، نحوه درست تشخیص روندها چطوریه و اندیکاتورهای ساده‌ای که میشه در تحلیل ازش استفاده کرد و با هم یاد میگیریم. اگه تجربه ترید داشته باشید شاید براتون این آموزش خیلی کلی باشه، اما در ادامه سعی شده تا با جزئیات بیشتر در مورد پرایس اکشن صحبت کنیم. برای اینکه بدونیم نقاط مهم کجا هستن میتونیم ناحیه‌ای مثل این رو ببینیم که در اون کانسولیدیشن شکل میگیره. به این معنی که قیمت در یه ناحیه درجا میزنه و تشکیل یک روند ساید رو میده. یکی از راههایی که میشه ناحیه‌های عرضه تقاضا رو تشخیص داد با استفاده از خطوط رونده. برای استفاده از خطوط روند میشه از این قسمت روی ترند لاین کلیک کرد و برای استفاده از ترند لاین میشه نقاط مهم چارت رو یا همون سوینگ های اصلی رو روی چارت به همدیگه وصل کرد که البته دیتیل های خیلی زیادی داره که سعی شده در این ویدیو خیلی ساده در موردش صحبت بشه و خطوط روند رو مشخص کرد. و برای تشخیص سوینگ های اصلی از فرعی حتما این آموزشی که در بالا قرار میدم و ببینید تا سریع بتونید سوینگ ها رو از همدیگه تشخیص بدید. همینطور که میبینید بعد از رسم ترند لاین ها میبینیم که قیمت به این خطوط واکنش نشون میده و میشه به عنوان یه راهنما از این ترند ها استفاده کرد که البته باید بدونید در مارکت فقط با یه ترند نمیشه وارد معامله شد و باید نکات دیگر رو در نظر بگیرید و همینطور ترند ها ناحیه مشخصی دارن و فقط یه خط نیستن و با رسم کردن درست ناحیه میشه نوسانات مارکت رو تشخیص داد و ترند لاین ها باید حداقل 3 تا تاچ داشته باشه تا بشه به عنوان یه ناحیه حمایتی یا مقاومتی ازش استفاده کرد. شاخص مهم بعدی که میخوام در موردش صحبت کنم که هر تریدری باید بدونه مووینگ اوریجه. چندین مدل مووینگ داریم که شامل SMA، EMA و MA ها هستن. بریم با هم ببینیم چطور میشه از این اندیکاتور در چارت استفاده کرد. مووینگ هایی که میخوایم در این آموزش یاد بگیریم EMA و SMA هستن و اگه بخوام ساده در موردشون بگم تفاوت بین این دوتا مووینگ حساسیت به آخرین کندل و حرکت قیمته. با SMA شروع میکنیم. عملکرد مووینگ اینطوریه: تعداد کندل ها رو بررسی میکنه و بعد میانگین این تعداد کندل ها رو رسم میکنه و هر چقدر بازه زمانی SMA بیشتر باشه فاصله اون با قیمت بیشتره. روشی که میتونیم از میانگین متحرک EMA استفاده کنیم استفاده از مووینگ های 20 50 و 200 در تحلیله و معمولا اگه مووینگ های 20 از 50 و همینطور 200 عبور کرد میشه در نظر گرفت در یک روند صعودی هستیم و همینطور برعکس که میتونه به ما سیگنال تغییر روند از نزولی به صعودی یا برعکس رو بده و دید بهتری برای معامله داشته باشیم. بریم روش استفاده از این اندیکاتور رو با هم دیگه یاد بگیریم. معامله گرای بزرگ و بلند مدت از میانگین 200 استفاده میکنن که قدرت یه روند رو در یه بازی زمانی مشخص نشون میده. بریم یه نگاه به چارت اتریوم در تایم فریم 1 روزه بندازیم. به این معنی که هر کندل 1 روزه. میبینید که در اینجا حمایت خیلی خوبی داشته مووینگ و تا زمانی که قیمت بالای این مووینگ بوده روند صعودی ادامه داشته. در سال 2022 میبینیم که قیمت پایین این مووینگ رفته و روند نزولی رو میبینیم و همینطور بعد از ریتست دوباره در اینجا به ادامه روند برگشته تا در فوریه 2023 که فعلا در بالای این مووینگه و این میتونه نشونه خوبی باشه برای کریپتو. پس اگه یه معامله‌گر روزانه نیستید میتونید از این روش برای بلند مدت یا هولد کردن استفاده کنید. و در نهایت راهنمای بعدی که میشه ازش برای معاملات استفاده کرد و میشه تریدهای موفق تری داشت و دید خوبی برای ورود به معامله میده ابزار فیبوناچیه. درک کردن فیبا یکم سخته اما مثل همیشه سعی میکنم تا خیلی ساده اما کارآمد توضیح بدم تا بتونیم در معاملات ازش استفاده کنیم. به طور کلی فیبا از نسبت‌های طبیعی استفاده میکنه و بتونیم پیش بینی کنیم که مارکت ها چطور کار میکنن. و قبل از اینکه وارد فیبوناچی بشیم اول شاخص‌ها رو نشون بدیم که پر کاربردترین فیبوناچی ریتریسمنت و همینطور فیبوناچی ترند بیس که بر اساس ترنده. ببینیم چطور کار میکنه. فیبوها لول‌های مختلفی دارن که سطوح 0 1 0.78 و 0.618 که مهمترین لول و عدد فیبوه و همینطور عددهای نیم و در ادامه 0.38.
که این اعداد بر اساس یه سری فرمول و نسبت که در طبیعت هست و به دلایلی مثل یک کد در جهان میمونه که میتونید در تصویر ببینید و به همین دلیل که این عددها رو در ابزارهای فیبو داریم که اینجا سطوح خیلی مهمی برای تحلیل و استفاده ازش هست. اما دلیلی که 0.618 رو گلدن زون میگن اینه که اگه شما هر کدوم از دنباله های فیبو رو با عدد زیر تقسیم کنید به نسبت 0.618 میرسیم و اگه فیبو سوینگ های این چارت رو رسم کنیم میبینیم که دقیق در ناحیه گلدن زون واکنش داشته و همینطور متوجه میشید که چطور حرکت قیمت در اینجا و در این سطوح عمل حمایتی و یا مقاومتی داره و اگه این رو با بقیه ابزارهای تحلیل فنی ترکیب کنیم میبینیم که دید خوبی برای تحلیل و ورود به معامله میده. پس باید چارت ها رو به خوبی تمرین کنید تا بتونید سریع نقاط مهم چارت و کندل ها و همینطور سوینگ ها رو سریع تشخیص بدید. و در انتها اگه دوست داشتید از ما حمایت کنید لایک کامنت فراموش نشه.